خوش اومدین به پارت 4 روایت کمیک بوک بتمن مطلق. توی این قسمت قراره بیشتر با شکل‌گیری شخصیت بتمن آشنا بشیم. در زمان گذشته سرما و سکوت دادگاه را فرا گرفته است. قاضی: آقای وین، امروز صبح آقای چیل در حال آماده سازی اظهارنامه بودند، ولی شما درخواست کردین که اول صحبت کنید. اگه مسئله مهمی است من این اجازه رو بهت میدم پسرم، میتونی صحبت کنی. بروس رو میبینیم که خشم تمام وجودش رو فرا گرفته و در حالی که یک قطره اشک از چشماش جاری شده دندونهاش رو به هم فشار میده. کمی بعدتر اعضای گنگی رو روی پشت بوم یه ساختمون میبینیم که دارن از مدیرای آپارتمان اخاذی میکنن و با بهونه تامین امنیت ساختمون ازشون پول میگیرن، در حالی که انگار 2 نفر دیگه قبول کردن که بهشون باج بدن، ولی اون زن میگه نه. لیدر گنگ جلو میاد و میگه خانم یوان، ما فقط قصد داریم امنیت اینجا رو تأمین کنیم، ولی اینطوری کاری از دستمون بر نمیاد و اون رو از لبه بوم به پایین پرت میکنه. رو میکنه به اون 2 نفر دیگه و میگه دیدین؟ حواسم نبود. هیچ وقت لزوم نداره همچین چیزی بشه. هرگز نمیدونی چه اتفاقی قرار بیفته. ولی خانم یوان روی بالکن طبقه پایینی پرت شده و آسیبی ندیده. اون شوکه شده که در همین حال یهو سرکله یه موجود عجیب پیدا میشه. فردی با لباسهای خفاشی، پنجه‌های تیز و دندونهایی با نیش‌های بزرگ. روی سر افراد گنگ آوار میشه، با مشت و لگد حتی دندون به حساب اونها میرسه. رهبر گنگ اسلحه‌اش رو میکشه و به سمت اون شلیک میکنه، ولی انگار گلوله‌ها روی لباس اون اثری ندارن. اون غریبه به سمتش هجوم میبره و یه ضربه به گردنش وارد میکنه. اسلحه خودش رو بیرون میاره و به سمتش هدف میگیره. در زمان گذشته توماس وین وارد خانه میشه و میبینه پسرش بروس در حال درست کردن چیزی است. بروس توضیح میده برای مسابقه مهندسین جوان که توی باغ وحش برگزار میشه باید یه پل با تم حیوان درست کنن و اون میگه قراره یه پل خفاشی درست کنه که خیلی قویه. برگردیم به اون شب روی پشت بوم. در حالی که اسلحه‌اش رو روی سر رهبر گروه گرفته، بقیه اعضا خودشون رو به بالا رسوندن و به سمتش میان. اون هم در حالی که داره میگه همش اشتباهه، تناب میندازه، بالهای لباسش رو باز میکنه و فرار میکنه. به مخفیگاهش برگشته. اون عصبانیه. رنگ کردن صورت، تغییر صدا، دندونهای مصنوعی و حتی این اسلحه همش نمایشه. بروس اونها رو میسوزونه. انگار از موقعیت فعلیش راضی نیست. اون بیشتر مطالعه میکنه، بیشتر تمرین میکنه و سعی میکنه چیزهای جدیدی بسازه. تحقیقاتش رو روی وضعیت شهر بیشتر میکنه. متوجه میشه که کلی اسلحه از ایستگاه‌های بازرسی مارونی و فالکون رد میشن. تو روز روشن بین بار کامیون‌ها اسلحه قاچاق میکنن و بروس سعی داره جلوی این کار رو بگیره. شب وقتی کامیون‌ها وارد تونل میشن، یک ماشین کنترلی رو میرسونه به زیر یکی از کامیون‌ها و خودش با نورافکن یهو وسط تونل ظاهر میشه. راننده‌ها شوکه شدن. ماشین کنترلی رو منفجر میکنه و کانتینر کامیون به هوا پرتاب میشه. با سقف تونل برخورد میکنه. بقیه کامیون‌ها هم با هم برخورد میکنن. راننده‌ها از کامیون‌ها بیرون میان. در حالی که هاج و واج موندن چه اتفاقی افتاده، بتمن از میون سایه‌ها حمله میکنه و با مشت و لگد ازشون پذیرایی. بروس به پدرش میگه این نسخه از پل پایه‌های تنظیم شونده داره. اون میگه خفاش‌ها بیشتر از بقیه پستانداران روی زمین هستن، به این دلیل که خودشون رو با محیط اطرافشون تطبیق میدن. از پدرش میپرسه به نظرت برنده میشم؟ و اون بهش میگه مهم اینه که تمام تلاشت رو بکنی و نشون بدی چه چیزی خفاش‌ها رو خاص میکنه. بروس میگه منظورم اینه چجوری بفهمم چی تو مرکزش هست. پدرش میگه بعضی وقتا نمیتونی بفهمی. قبل از اینکه به دنیا بیای میخواستم جراح قلب بشم. وقتی پدرم جلوی چشام قلبش گرفت و فوت کرد نمیخواستم دیگه هیچ بچه‌ای این رو تجربه کنه. ولی بعد از اینکه تو به دنیا آمدی متوجه شدم میتونم به عنوان یک معلم با آماده کردن بچه‌ها برای دنیا بهشون احساس امنیت بدم. برگردیم به اون روز توی دادگاه. بروس: میدونم آقای چیل میخواستن امروز اظهارنامه بدن، ولی قبل از اون میخواستم چیزی بگم. اون صبح عالی بود. من یک سفر به عنوان جایزه برده بودم. با دوستام داشتم توی باغ وحش قدم میزدم و مهمترین بخشش پدرم بود. از نگاهش این رو متوجه میشدم که خیلی بهم افتخار میکنه. اون موقع میدونستم که بیشتر از این نمیتونم خوشحال بشم و نمیخواستم هرگز اون لحظه تموم بشه. پس من به خاطر هر چیزی که میخوای بگی اینجا نمیمونم. برام مهم نیست چی باعث شده اون کار رو بکنی.
تو اون خوشحالی رو کشتی آقای چیل، برای همیشه، و فقط میخوام بدونی ازت متنفرم. بروس میخواد مدل جدید پلی که درست کرده رو به پدرش نشون بده. اون میگه این مدل هم مثل قبلیاست، ولی با این تفاوت که پرواز میکنه، یعنی خیلی سبک وزنه، جمع میشه از هواپیما به پایین پرتابش کرد و خود مردم میتونن سرهمش کنن، میتونه برای دفاع یا حتی کمک ازش استفاده کنن. بروس جوان سخت در حال تمرین و مطالعه است. اون ابزارهای جدید درست میکنه، برای خودش مخفیگاه پیدا میکنه و هر چیزی که نیاز انجام میده تا خودش رو تبدیل به اون بتمنی کنه که گاتهام بهش نیاز داره. مراسم خیریه سالانه گاتهام، همه افراد ثروتمند و قدرتمند دور هم جمع شدن و بتمن از روی پشت بوم نظاره‌گرشونه. در واقع اونها هیچ هدف خیری ندارن و فقط به دنبال پر کردن بیشتر جیب خودشون هستن و به مردم گاتهام اهمیتی نمیدن. اون هیل، کمیسر بولک و حتی صاحبان شرکت حمل و نقلی که اسلحه قاچاق می‌کردند رو در مراسم خیریه می‌بینه. ناگهان پشت سرش نوری میتابه. تیم امنیتی اون رو شناسایی کردن. دستات رو بذار پشت سرت و بخواب روی زمین. بتمن به سمت تاریکی میدوه. خودش رو تو سایه‌ها پنهان میکنه و فرار میکنه. تو صفحه بعد بروس رو میبینیم که در زندان به دیدن قاتل پدرش رفته. در حالی که خیلی عصبانی هست، گوشی رو برمی‌داره و بهش میگه خب یه چیزی می‌خواستی بهم بگی. بهم بگو. خب این بود پارت 4 بتمن مطلق. توی پارت بعدی خیلی بزن و درگیری داریم، خیلی قسمت هیجان انگیزیه و اینکه ممنون از نگاهتون و کانال رو ساب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. فعلا میبینمتون.